خب سلام چطورید؟ خوبید؟ آقا ادامه لایو تجهیزات خیاطیه و از 13 برج 9 که ما قسمت اول برگزار کردیم تا الان یه دونه لایو دیگه رفتیم، یه برنامه دیگه برگزار شد، دیگه نتونستیم برگزار بکنیم به خاطر اینترنت. بچه‌ها ما قسمت قبل تا میز اتو رو گفتیم، خیاط هایی که تو خونه برای خودشون دارن لباس میدوزن نه برای مشتری، فقط مصارف خودشونه. کامل تجهیزات رو توضیح دادم، از نیمکت گرفته تا میز برش و میز اتو و چرخ خیاطی و چرخ سردوز و اتو و همه اینا رو گفتم. برای بخش مزوندارها یا خیاط هایی که مغازه دارن، یعنی شخصی دوزی میکنن یا به صورت انفرادی دارن کار میکنن، بچه ها اینا رو کامل تو برنامه قبل توضیح دادم. گفتم که باید چرخ چی بخرن و سردوز چی بخرن، اینا رو همه رو گفتم. شما فرض کن یه جا داری کار میکنی که اونجا 10 تا از این چرخ‌ها هست، 10 تاش هم یه مدله. اینو بچه‌ها من بارها تجربه کردم و خیاطای بازاری قشنگ اینو متوجه میشن حرف منو. شما میشینی پشت یکی از این چرخ‌ها 6 ماه کار میکنی، بعد 6 ماه چرخ شما خراب میشه، میگن آقا برای اینکه کار نخوابه بشین بغل پشت چرخ بغل دستی، اون چرخ کارش نیومده با اون کار کن. میشینی پشتش گیجی، یعنی میگی چرا این شکلیه، چرا اینجوری کار میکنه، چرا درست کار نمیکنه. کنترل چرخ دستت نیست، انگار اصلا اون چرخ یه چرخ دیگه است واسه یه برند دیگه است، اصلا یه چیزی دیگه است، در صورتی که جفت چرخ‌ها یکی بودن. پس اگر شما مدام بخوای تجهیزات عوض بکنی، قلق اون چرخ از دست در میره. بچه‌ها اینا رو خیلی دقت بکنین. مثلا قیچی دستی هم این اتفاق براش میفته. من قیچی دستی رو دادم یه نفر دیگه باش ببره، میگه چجوری با این کار میکنی؟ هیچی نمیبره که. من میرم باش قشنگ میبرم. چرا؟ چون قلق قیچیم دست خودمه. پس یه سری چیزا قلقیه. اینجوری نیستش که شما هی بخوای بخری بفروشی، بخری عوض کنی، هی جابجا بکنی. نه، ابزارها باید اختصاصی باشن، فقط تو دست خودت باشه، هر کسی باشون کار نکنه. مثلا اگه چرخ داری فقط خودت بشین پشتش، نذار شاگردت زیاد پشتش بشینه. یه چرخ دیگه تهیه کن اون بشینه پشتش تمریناتش رو انجام بده، یا کمک چرخکارت، خب وردست خیاطت، وردست چرخکارت بشینه پشت اون، پشت چرخ خودت، قیچی خودت، ابزارهای خودت اختصاصی برای خودته، برای که از تنظیمات در نیاد. اینا بچه‌ها تک به تکشون روی کیفیت کارتون تاثیر میذاره. پس اونایی که شخصی دوزن، انفرادی کار میکنن، من بهشون توصیه نکردم که چرخ کامپیوتری بخرن. دلایل رو هم در برنامه پیش گفتم. یکیش به خاطر نگهداری چرخه که برد اینا عرض به خدمتتون که تو شهرستانا زیاد پشتیبانی نداره، اگه داشته باشه دردسر داره یه خورده. ولی خب برای شمایی که شخصی دوست هستی اصلا نیاز نیست، چون خیلی از امکانات این چرخ رو استفاده نمی کنی. یه نفر یه منطقی آورد که من نپذیرفتم، حالا من منطقش رو میگم شاید شما بپذیری. اون عزیز چرخ فروش هم بود که این منطق رو آورد. گفتش که آقای مقدم برای خانوم ها سخته هی بخوان اینجوری کار کنن، انگشتاشون درد میگیره یا زانوهاشون درد میگیره هی اینو بخوان بدن بالا. برای این که به مرور زمان دچار درد مفصلی نشن یا فرسودگی نشن، بهتره که همش با این پدال انجام بشه. من این حرف رو قبول نکردم. چرا؟ یک، این انقدر سختی نداره، انقدر فشار نداره دیگه. خیاطی که یه سرقایمه نتونه فشار بده پایین یا با زانوش نتونه اینو بده بالا، اینم تنظیم داره. شما یه جا میتونی بذاری که خیلی راحت بتونی باش کار بکنی. خب دیگه واقعا دیگه داری سوسول بازی در میاری پشت چرخ، خیلی دیگه داری قربون صدقه کارت میری. یه خودم از صفر باشی پشت چرخ. خب و خروجی کار مهمه. این رو دلیل برای این نذارید که برید کامپیوتری بخرید.
اگه میخواید کامپیوتری انتخاب بکنید، من میگم این دلیل موجهی نیست. بعد دوباره اون چرخ فروش عزیز گفتش که من خیاط میشناسم 30 سال پشت چرخه، انگشتاش دیگه اینجوری مونده. گفتم والا من خیاط 50 ساله دیدم انگشتاش اینجوری نمونده. اون کی بوده که انگشتاش تو 30 سال اینجوری مونده؟ اصلا نداریم همچین چیزی. خود من مگه کم پشت چرخ نشستم کو؟ شما اکثر برشکارهای بازار که پشت میز برش وای میستن، پارچه پهن میکنن، یا خیاطایی که زیاد پشت نیمکت میشینن، واریس دارن. خب پس این دلیل میشه که آقا خیاطی اگه بکنی خب واریس میگیری. چون من ندارم، چون ورزش کردم، چون مراعات کردم، هم حواسم به تغذیه‌ام بوده، هم حواسم به شرایط فیزیکیم بوده. دیگه سالی 3-4 ماه دیگه باشگاه میرم. نمیرسم همیشه برم، ولی 3-4 ماه در سال میرم، به خودم یه خود میرسم. اینا دلیل نمیشه. ولی نکته اصلی اینجاست، من این جواب رو به اون چرخ فروش عزیز دادم. گفتم در مجموع خیاطی که 30 سال پشت چرخ نشسته باشه مشکل داره. به نظر من یه سری جاها رو اشتباه رفته. بچه‌ها یه قانونی در کار هست، بازم این نظر منه، تجربه منه. یه قانونی در کار هست، نه فقط خیاطی، همه مشاغله. شما اگر بیش از 5 سال، دیگه من ماکسیموم آخرشو گفتم، بیشتر از 5 سال در حوزه کاری خودت در یک سمت باقی بمونی، یعنی راهو داری اشتباه میری. یعنی اگر شما وردستی، اتوکاری 5 ساله که وردستی، من توصیه میکنم اون شغل رو رها بکنی. شما قرار نیست اوستا بشی دیگه. اگر هم بشی دیگه به دردت نمیخوره. اگر چرخکار شدی و 5 ساله که پشت چرخی، خب و هیچ چشم اندازی برای تغییر نداری که الگوساز بشی، برشکار بشی، یه درجه بری بالاتر، راهو داری اشتباه میری. بچه‌ها تو نظام هم که شما میرید میبینید 4 سال یه بار درجه میدن. یعنی یه تغییر موقعیتی دارن، یه پیشرفت موقعیتی دارن. همه مشاغل اینطورین. خیاطی که 30 سال نشسته سرقائمه زده که الان میگه انگشتام کج شده، زانوم داغون شده، اون خیاط مشکل داره. مسیرشو باید تغییر میداده، نداده. حالا شمایی که داری این برنامه رو میبینی، آگاه شو، مسیر دیگران رو شما نرو. شما نهایتا با برنامه‌ریزی که من برات داخل کلاس ها یا داخل لایف ها یا برنامه ها دارم انجام میدم، شما سقف چرخکاری کردن، کارگری کردن 4-5 ساله. تو 4-5 سال بعید میدونم شما انگشتات اینجوری خم بشه یا زانوت کلا به مشکل بخوره. بعید میدونم، من ندیدم. من این که دیگه واقعا میگم پیش زمینه داشته باشی واسه این موضوع. چرخ سرقائمه دار رو من بیشتر ترجیح میدم. و اگر شما یک کله چرخ راستی دوز داری، من میگم چرخ اولت باشد مکانیکی. اگر خواستی دومین کله چرخ رو بخری، بازم من میگم مکانیکی. ولی اگه خیلی عشق کامپیوتری داری، دومی رو برو کامپیوتری بخر که بتونی یک سری امکانات و یک سری دوختای زنجیره‌ای و دوختای مختلفش هم بتونی استفاده بکنی. حالا برای توضیح میدم، بازم صبر کنید، چون قبلا هم توضیح دادم ولی الان بیشتر توضیح میدم. بچه‌ها در مورد برندها که چه چرخی بخری تو برنامه قبلی توضیح دادم، دیگه تکرار نمی‌کنم. موضوع خیلی مهم، بعد از این داستان میریم سراغ میز اتو و میزمکش و کلا تجهیزات اتوکاری. یه چیزی که از خود خریدن چرخ، از لباس دوختن، از مهارت پیدا کردن که چجوری ما چه لباسی بدوزیم، چجوری الگو سازی کنیم، چجوری تکنیک ایجاد کنیم، از هر چیزی که شما فکرشو میکنی مهمتره اینه که جوری کار کنی که سلامتیت حفظ بشه. شما نوع نشستنت پشت چرخ و فاصله ای که با چرخ داری خیلی مهمه. اینا رو تو کلاس 14 توضیح دادم. نوع وایستادنت پشت میز
برای اتو کردن یا برش زدن پارچه خیلی مهمه. اینا رو همه رو هم تو برنامه قبلی قسمت اول این برنامه گفتم، هم تو کلاس 13 و 14 همه رو و کلاس 6 همه رو توضیح دادم. همه اینا به کنار، نوری که داری باش کار میکنی. ببین این نورا واسه چی اومد؟ اینایی که اینجوری آهن ربا داره مستقیم میخوره تو برق، هر جا که خاصی نصبش میکنی. اینا واسه چی اومد؟ چرخ‌های قبل قدیما خود چرخ چراغ نداشت. الان دیگه همه چرخ‌های راست دوز، حتی سردوزا، همشون خودشون این زیر چراغ دارن، ولی چراغشون انقدر پرنور نیست. بچه‌ها خیاط اولین و مهمترین ابزارش چشمشه. اینم بازم یه عالمه آموزش داره که اصلا شما نگاه کردن رو باید آموزش ببینی که بتونی کیفیت کارتو ببری بالا، پول خوبی هم در بیاری. خب باید مراقب این چشم باشی، وگرنه خدایی نکرده هر چی کار کردی توی 20 سال 30 سال همه رو باید ببری خرج دکتر بکنی. قدیما خب اینقدر این نور نبود تو چرخا، خود خیاط پشت دور چرخش رو پر نور میکرد، جوری که سایه کلگی چرخ، نگاه کن اینجا رو ببین، سایه داریم، اگر این سایه اینجا باشه شما چشمت به مشکل میخوره. یعنی این نور پردازی اینجا الان مناسب نیست. این نور از سقف داره به این جهت میزنه به کلگی میندازه اینجا. حالا این برای اینکه مناسب باشه چیه؟ یه نور دیگه از اون زاویه بزنه به این ور که نه این ور سایه داشته باشی نه اون ور. به خاطر همین این کارگاه رو باید عکس و فیلماشون رو دیده باشید. الان هم سرچ کنید هستش، مهتابی‌ها رو با زنجیر از سقف آویزون میکنن تو این ارتفاع، یعنی روی ارتفاع 1.70 1.75. خب بعد دو تا هم میبندن، یه دونه دقیقاً بالا سر خود خیاط مهتابیه میفته، دقیقاً اینجوری هم میزنن مهتابی رو که عرض و کلن روشن بکنه. یه دونه هم حدود 50-60 سانت جلوتر، یعنی اون بر کلگی چرخ، که از هر دو طرف نور بده. حتما نور چرختون رو تامین بکنید. بچه‌ها گفتم بهتون، مخصوصا کلاس هفتی‌ها اینو خوب یاد گرفتن، واحد فروش باید نور کمی داشته باشه. خیلی ها اینا رو جابجا انجام میدن. واحد فروش باید نورپردازی خاص داشته باشه که بتونه روی ذهن مشتری تاثیر بذاره، بتونه محیط رو خوش آب و رنگتر بکنه، رنگ‌ها رو بهتر نشون بده، ولی مثلا دیوارا رو تاریک بکنه، رنگ‌های تیره رو دیوارا بیاد. ولی تو واحد تولید شما باید دقیقا نقطه مقابل باشی، باید قشنگ نورتو پر بکنی، هم نور زرد داشته باشی هم نور سفید، و نور سفید یه ذره غالب باشه. خب همه هم سفید کار نکن چون دوباره چشمت به مشکل میخوره. یه نور زردی تو محیط داشته باش. بچه ها اینا برای سلامتی شما هاسا، اینا همش تجربه شده که کیا آب مروارید آورده چشماشون، کیا عینکی شدن. خیلی از خیاطان میبینی عینکی ان، میبینی من عینکی نیستم، با اینکه این همه سابقه چرخکاری و پشت چرخ نشستن و کار کردن دارم. هرچند بماند یه مقدارش هم ژنتیکه، ولی من حواسم به اینجور موارد بوده. نور رو خیلی روش کار بکنید. اوکی تا اینجا. اونایی که حالا تولید کننده هستند، ما الان خونگی‌ها رو گفتیم، اونایی که برای خودشون کار میکنن، اونایی هم که تو خونه کار میکنن یا مغازه دارن یا به هر نحوی هر جایی برای مشتری دارن لباس میدوزن و به صورت تکی دوزی هم گفتیم. میمونه اونایی که تولید میکنن، حالا یا تولید مزونی دارن یا تولید انبوه دارن، یعنی بیش از 3 تا 4 تا خیاط داره پیششون کار میکنه. بچه‌ها حالا اینجا 2 تا لاین به وجود میاد. لاین یک چیه؟ لاین یک اینه که شما انفرادی کار میکنی، یعنی اصلا چیزی به اسم تیمی کار کردن تو کارتون وجود نداره، که اصلا تقریبا میشه گفت همتون این شکلی هستید. چون اصلا کار تیمی من تو بازار ندیدم، اگرم دیدم مثلا 2-3 جا
برای تست اومدن کار تیمی رو راه انداختن، به صورت زنجیره‌ای بردنش جلو، ولی 2-3 ماه دووم نیاورد. دعوا و بزن و اصلا یه اوضاعی بود واسه خودش. زنجیره‌ای کار کردم. من تو ترکیه کار میکردم، خیلی خوب بود، خیلی همه چی سیستماتیک بود. تازه اینی که میگم مال سال 80 ها، 81. من تو سال 1396 ندیدم تو ایران همچین چیزی، ولی تو سال 81 تو ترکیه دیدم. انقدر قشنگ چرخکاره بدونه که دعواشون بشه با هم دیگه کار میکردن، یا اینکه یکی بپیچونه بره مثلا به هوای چای خوردن 45 دقیقه میرفت تو تراس، میرفت تو حیاط. خب زنجیره به هم میریخت دیگه. بچه‌ها زنجیره میدونید چه جوریه که چرخ‌ها اینجوری نمیشه. چرخ‌ها رو میچرخونن، پشت به پشت هم میشینن، یعنی جلودار اونی که سرپرسته ته میشست، همه رو میدید. اعضای تیمش جلوش اینجوری افقی نشستن. برش که میخورد بسته بندی نمیشد بگیم یه سری کار 8 تایی یه سری کار 10 تایی. کامل سری برش خورده میومد سمت چرخا، همه لایه به لایه کد میخورد. اصلا زنجیره دوختن این شکلیه، لایه به لایه کد میخوره. نفر اول مثلا میگه آقا من سرشونا رو میدوزم، نفر دوم میگه من یقه رو میدوزم، نفر سوم میگه جیبا با من، نفر چهارم میگه زیپشو من میدوزم، تا بره آستین بس بشه و بره جلو تمام بشه بره. یا اگه تعداد کافی نبود دوباره برمیگشت کار. خب اینجوری هم سرعت میرفت بالا هم کیفیت میرفت بالا. یعنی یه نفری که جیب میدوزه وقتی صبح تا شب میشینه جیب میبنده، اولش تو 5 دقیقه ممکنه یه دونه جیب ببنده، ولی به ظهر که میرسه تو هر 30 ثانیه 20 ثانیه یه دونه جیب میبنده، اونم با کیفیت خیلی بیشتر، چون دیگه دستش عادت کرده، قلقه اومده دستش، گرم کار شده، هم کیفیت میرفت بالا هم سرعت میرفت بالا هم پرتی کار کم میشد. حالا می اومدن رو چرخه کامپیوتری کار میکردن، میگفتن آقا طول جیب چند تا سوزن میخوره، میگفت آقا مثلا 28 تا سوزن میخوره، تنظیم میکرد رو 28 تا، میزاش خودش سرقائمه رو میزد میدوخت، دیگه دقت نمیکرد آقا من الان 14 سانت دوخته باشم یا 14 سانت و 1 میل. خود چرخ رو 28 تا سوزن سرقائمه میزد بلند میشد. متوجه شدی چی شد؟ بعد دیگه جیبا کوتاه بلند نمیشد، یه جیب نمیشد 14 سانت، یه جیب بشه 14 سانت و نیم. این خوبی زنجیره‌ای کار کردن بود که این اتفاق میافتاد. یا مثلا تیکای دیگه می اومدن حالا بر اساس اون نحوه کار کردن نیروی انسانی و فرهنگ تولید کردن در اون بازار یا در اون کشور، اومدن چرخ‌های مختلف تولید کردن. گفتن آقا این چرخ فقط آستین میدوزه، این چرخ فقط یقه میدوزه، این چرخ فقط جیب میدوزه. چرخ‌های تخصصی تولید شد و به وجود اومد، اختراع شد که دیگه ما از دست این چرخ‌ها خلاص بشیم. ولی تو ایران جواب نداد، مگر برندهای خیلی بزرگ، برندهایی که دارن مثلا با 200 تا پرسنل دارن کار میکنن، اونم متمرکز تو مجموعه خودشون و مدیر تولید دارن برای هر قسمت از کار، مدیر کنترل کیفیت دارن، چند تا مدیر داره اون مجموعه رو میچرخونه و پرسنل همه آموزش دیدن، ساعت چایی دارن، ساعت نهاری دارن، ساعت همه چیشون رو برنامه ریزیه. کسی نمیتونه وسط کار بلند شه بره مثلا چای بخوره، اصلا نداریم همچین چیزی. هستن تو ایران برندهایی که دارن اینجوری کار میکنن، ولی بخوام بگم درصد که اصلا خیلی باید بگردی تا پیداشون بکنی. نداریم. بالای 98% مصرف کنندگان این چرخ‌ها آدم‌هایی هستن یا تولید کننده هایی هستن که در این قالب کار نمی‌کنن. پس طبیعتاً خیلی از این تنظیمات به درد شما نمیخوره. یعنی اگر شما داری غیر زنجیره‌ای کار میکنی، یعنی یه نفر یه لباس رو دست میگیره،
از اول تا آخرش خودش انجام میده، خودش لای میزنه، خودش زیگزال میزنه، خودش جیپ میدوزه، خودش اتو تکمیلی میزنه، همه کارا رو یه نفر میکنه تا اون لباس کامل بشه. اونجوری شما باید پلی استیشن بازی کنی اینجا. یعنی هر درسی که میگیری باید 4 5 تا دکمه بزنی دوباره تنظیمات عوض کنی، دوباره بزنی دوباره تنظیمات عوض کنی. اون چه کاریه؟ خب این همه وقتتو گذاشتی واسه این، بیا بشین پشت این درست کارتو بکن دیگه. حالا نگران اینی که تو 30 سال انگشتت کج نشه یا زانوت به مشکل نخوره. درست کار کن، بعد 5 سال از پشت این چرخ بلند شی بری مرحله بعد کار بعدی تو انجام بدی، یه نفر دیگه بیاد بشینه جای تو پشت این چرخ. یا این نمیشه و این حرفا هم نداریم، یاد بگیری میشه. اگه فکر میکنی نمیشه بخاطر اینکه راهشو بهت یاد ندادن یا خودت نرفتی دنبالش یاد بگیری. بچه‌ها اونایی که من دوباره تاکید میکنم، بیشتر از 4 5 تا پیج دیگه سقفشه ها، سقفشه 4 5 تا پیج آموزشی داخل این اینستاگرام فالو کردن، این محتوایی که دارم میگم به دردشون نمیخوره، چون قرار نیست از این مسیر شما پول در بیارید. افتادید تو جمع کثیری از افرادی که صلاحیت دادن اطلاعات رو ندارن، توهم استاد بودن دارن و هر چی میگن شما میشنوی میشی مولا نصرالدین و خرش و پسرش. حالا خرت چیه این وسط؟ خرت کسب و کارته، آخرم میافته تو آب میبرتش. درست شد؟ 2-3 نفر که اصلحن، که مهارت دارن، که میشه رو حرفشون حساب کرد و فالو بکنید، با حرف همینا برید جلو. از این 3 نفر هم دوباره یه نفر بذارید تو رأس. بچه اگه میخواید به نتیجه برسید. ولی اگر دارید زنجیره‌ای کار میکنید، اوکی، این چرخ به دردتون میخوره کامپیوتری. باز هم برای مجموعه هایی که دارن زنجیره‌ای کار میکنن، یعنی 10 تا چرخ یه زنجیره رو تشکیل میدن، طرف میبینی 5 تا زنجیره داره، یعنی 50 کله چرخ داره. باز توی 10 تا چرخ من میگم 1 الی 2 تا چرخ باید مکانیکی باشه، بقیهشون باید کامپیوتری باشن، چون هنوز منوئل داره کار انجام میده. بچه‌ها اینجا ایرانه، فاز نگیریم، اینجا اروپا نیستا. آی فروشنده‌ای که میان به شماها میگن، بچه‌ها بازم میگم نظر منه، فروشنده‌ای که به شما میگه بابا همه چیز پیشرفت کرده، همه چیز به روز رسانی شده، تجهیزات، تکنولوژی، علم، دانش، شما چرا نمیخوای بپذیری؟ باشه، یه خود صبر کن، یه خود آهسته، عجله نکن، اینجا ایرانه. درسته که همه چیز پیشرفت کرده ولی ما فقط اسمشو داریم الان. تجهیزات یا دانش یا فرهنگ تولید کردن با این تجهیزات رو هنوز نداریم، طول میکشه تا بهش برسیم. میگم سال 81 من ترکیه زنجیره‌ای کار میکردم بدون ذره مشکل، که اصلا تو مجموعه ما اصلا مشکلی نمیدیدیم، کوچکترین تنشی وجود نداشت. الان سال 1403 یعنی 23 سال گذشته، هنوز من نمیبینم تو بازار ایران زنجیره‌ای کار بکنن. ببین چقدر سطح فرهنگ تولید فرق میکنه. سرتون رو درد نمیارم، مگر براتون خاطرات مستند زیاد دارم. بیاید بریم آقا، این بخش دیگه فکر کنم کافیه. اگه سوال داشتید بازم بپرسید، من توضیح میدم. بابت چرخ‌ها فقط سوال پرسیدم راجع به چرخ خونگی توضیح بدین. چرخ خونگی رو برنامه پیش توضیح دادم. بعد نور محیط چرخ مهمه تو چه طیفی باشه؟ گفتم انا همه رو توضیح دادم. بچه‌ها میرسیم به میز اتوها. اول من یه موضوعی رو بگم در مورد اینم صحبت میکنم و این خیلی نکته مهمیه که این گلابی که اینجا آویزونه. در مورد میز اتوها بخوام یه نکته خیلی مهم بهتون بگم، یه مقدار تو ایران شدت علاقه به استاد شدن داره بیداد میکنه. دیگه سن سالم نمیشناسه، یعنی دیگه از 14 سال شروع شده و تو همه اصناف با ظاهر استادی میان جلوی دوربین و میخوان که یه کرسی داشته باشن برای خودشون و دانشی رو خورد بکنن و بگن که آقا ما هم بلدیم، که این آسیب بسیار شدیدی به اون شخص مدرس میذاره، اون شخصی که داره این کار رو انجام میده، و آسیب خیلی شدیدی روی شنونده میذاره.
چون کسی که میگه من الان استادم میتونم یه کرسی داشته باشم و یه منبری داشته باشم و بالاش برم صحبت بکنم، توهم دانش پیدا میکنه و دیگه ذهنش این رو نمیپذیره که بابا تو باید هنوز یاد بگیری. استوب میکنه همونجا، در مرحله توهم دانش باقی میمونه تا ابد و گمراهی هم برای جامعه به وجود میاره. حالا یه سریا فارغ از این که این آیتما رو در نظر بگیرن حرف رو میشنون. مثال دوست عزیزی خیلی ما قابل احترام، من کاری با شخصیت دیگران ندارم، من فقط با هر حرفی که زده شده کار دارم و اطلاعاتی که جابجا شده. آقا بیا با کمترین هزینه میز مکش درست کن تو خونه. اصلا من شنیدم گفتم میشه همچین چیزی؟ تو باید کارگاه آهنگری و تراشکاری و جوشکاری داشته باشی. دیدم میز چوبی رو برداشت. بچه‌ها از این ابرایی که اینجا هست اینها اب بازار خرید، آورد انداخت روی میز چوبیه، روش یه ذرم عرض به خدمتتون که متقال انداخت. خب بفهمید دیگه نمیخواد بری 20 میلیون پول میز مکش بدی. اصلا من چشام انقدر شده بود، میخواستم برم کامنت بذارم بگم شما تا حالا میز مکش نزدیک دیدی؟ میدونی اصلا مکانیزمش چه شکلیه؟ بعد کامنت های زیرش خدا خیرت بده، خدا خیرت بده، خدا اجرت بده، ما رو راحت کردی. چی رو راحت کردی؟ اصلا میز مکش ببین زیر شبکه داره، این زیر یه شبکه فلزیه. بچه ها نگاه کنید، یه شبکه فلزیه. خب شبکه حفره است، هوا از این رد میشه، زیر موتور داره هوا رو میکشه پایین. خب بعد این زیر چون هوای داغ میره پایین میخوره به فلز، دوباره تبدیل به آب میشه. برای اینکه آب این زیر جمع نشه، این زیر المنت داره که اون آب زیر رو تبخیر بکنه. حالا چرا این ابر رو میذارن؟ چون این ابر فضای خالی مولکولی وسطش کمه، ببخشید فضای زیاده. خب هوا به راحتی از این عبور میکنه، با خاطر همین این ابرها مخصوص میز مکشه، خیلی به درد میز مکش میخوره چون هوا به راحتی ازش عبور میکنه، به موتورش فشار نمیاد. بعد روش هم پارچه متقال نمیندازن، یعنی مثلا این میز اتو چوبیه پارچه متقاله خیلی ضخیمه، ولی این نه، این یه چیزی تو مایه ژرسه است، نازکه، تنفس پارچه خیلی زیاده، یعنی من دست میذارم زیرش اما دستم دیده میشه. این باعث میشه هوا گیر نکنه لایه تار و پود این پارچه و دوباره هوا به راحتی عبور بکنه. کل فرمیت داستان این میز اینه. شما یه دونه ابر بندازی رو میز اتوی چوبی که مکش نمیشه، اصلا چه ربطی داشت؟ خب من کاری ندارم حالا اون دوست عزیز که اومد این اطلاعات رو داد، گوینده از هر چی دوست داره میگه، من با اونی کار دارم که اینو فالو میکنن و باریکلا میگن و تشکر میکنن بابت این اطلاعات غلط. نه دوستان ببینید میز مکش، حالا اونایی که شخصی دوز هستین، چه تو خونه کار میکنین چه مغازه دارین، مشتری براتون سفارش میاره لباس میدوزین، میز اتوی چوبی جز واجباتی که تو برنامه قبلی توضیح دادم، عرض و طولش رو گفتم، ارتفاعش هم گفتم. این که چطوری شما میزتون رو عایق کنید که باد نکنه، تو این اینستاگرام پستش هست، فکر کنم تو یوتیوب هم باشه. خب که ما یه لایه فویل، چون فویل نسوزه، خب فویل بهترینش فویله، میکشید، بعد پتو سربازی، بعد 2 لایه متقال، میز اتوی چوبیتون کامل میشه. میز اتوی چوبی هم واجبه براتون، اما میز مکش مستحبه. اگر زورت رسید پولت رسید بخر، خیلی جا کارت راه میندازه، اما اگه نرسید اب نداره، شما با همون میز اتو چوبی خیلی کارا میتونی انجام بدی. بعد فکر نکن الان اگه میز مکش بخری دیگه نون تو روغن همیشه رو این کار میکنی یا نه. میز مکش برای مواقعی خوبه که حالا تو کلاس 14 توضیح دادم که چیه.
یعنی خود من الان نگاه کن، میز اتوی چوبیم چرا جلوی میز مکشمه؟ یکی از دلایلش اینه من حداقل نصف اتوکاریام رو میز چوبی انجام میشه، نصفش رو میز مکشه، همه چیز رو میز مکش نمیارم. بعد تازه بعضی هستن اینجوری کار میکنن، ببین پارچه رو میندازن. کسی که اینجوری کار میکنه نمیدونه میز مکش چیه، با میز مکش اشتباه داره کار میکنه. حالا اینجاست که تکنولوژی، دانش، ابزارها، نوآوری‌ها به ضرر تموم میشن. یعنی از یک ابزار بسیار کاربردی و مفید داری یک استفاده اشتباه میکنی. اینم همینه، بعضیا اتو رو نذاشته بخارشو میزنن، این اشتباهه. اول باید اتو رو بذاری، جاشو پیدا بکنی، مطمئن بشی، بعد بخاره بدی بهش. بعد بخار بعد مقطعی بخوره، نه اینکه همجوری فشار بدی بری جلو، فشار بدی بیای عقب. اینها روش‌های اشتباه اتوکاری ان. بچه‌ها ضرب دست تو، خب چه پشت چرخ، چه پشت اتو، چه وقتی با قیچی داری کار میکنی، ضرب دستت، قلق دستت توی سکه‌دار شدن لباس تاثیر خیلی زیادی داره. لباسی هم که سکه‌دار نباشه تاناکوراییه. حالا هر چقدر هم روش زحمت کشیده باشی، مشتری رو بکشیش هم پول نمیده. دوباره برمیگردیم سر نگرشی که تمام ایران بدون استثنا اصلا نداریم. شما بگو منطقه یک تهران، شما بگو روستایی که ته دره‌ای که تو فلان کوه خراسان وجود دارد، یه جمله با هم مشترک دارن: مردم اینجا پول نمیدن. اصلا تمومی نداره. این همه براش برنامه گذاشتم، لایف گذاشتم، توضیح دادم، دلایل فنی آوردم، راه حل ارائه دادم، ولی باز نفرات جدیدی هستن که همینجوری هی به ما اضافه میشن. آقای مقدم اینجا به ما پول نمیدن. نه عزیز من، مشکل از توی خیاطه، مشکل از توی تولید کننده است، مشکل از تویی که داری خدمات میدی. آقا کجای کارت ایراد داره؟ برنامه‌ریزی 3 ماهه رو پیگیری کن. همه رو توضیح دادم، تو کلاس توضیح دادم، تو لایو توضیح دادم و مشکلتو برطرف کن اگر دوست داری پول در بیاری. وقتی کارت سکه‌دار میشه و تولید محتوات هم مناسب باهاش میشه، مشکل درآمدیت هم حل میشه. بچه‌ها در مورد میز اتو جلسه پیش کامل توضیح دادم، الانم یه ذره گفتم. میز مکشم حالا این که چه مارکی بخرید زیاد فرقی نمیکنه. یه سری برندها دستساز ایرانی هن که نمیتونم بگم کدوم برندش خوبه کدوم برندش بده، چون باید باش کار بکنی. بعضیا فن دارن، بعضیا موتور دارن، شدت صداشون فرق میکنه، شدت مکششون هم فرق میکنه. بهترین راه حل چیه؟ بری از نزدیک خرید بکنی، بری اونجا چند تا میز مکش و پدالشو بزنی، خب، و ببینی شدت صداش چقدر با هم دیگه فرق داره. هرچی صدا کمتر، این میشه یه پوان مثبت. بعد با خودت یه پارچه هم ببر، یه پارچه مثلا در حد کرپ، مکشو بزن، پارچه رو بنداز، یا پارچه رو بنداز مکشو بزن، بعد پارچه رو بکش یا بلند کن. ببین چقدر قدرت چسبندگی وجود داره. شما این دوتا رو میخوای، صدای کم، مکش زیاد، یه مقایسه بکن. و میز مکش اگه میخوای بخری، بچه این دستساز ایرانیه ها، من این حدود 12 سال پیش اینو خریدم، خب، و اوکی هم باهاش، چون میز اتوی چوبی جلوش گذاشتم مشکلی باش ندارم. ولی اگر میخواستم اینو انفرادی ببرم یه جا دیگه باش کار بکنم، بهتره که از این میز مکش مستطیلی بزرگا بخرید، چون عرض و طول میزتون خیلی مهمه که مناسب باشه. قایقی ها رو به هیچ عنوان، به اونایی که دارن لباس شب، مانتو، کلن لباس هایی که قدش بالای 70 سانته، بالای 60 سانته دارن، لباس هایی که بیشتر از 60 سانت ارتفاع دارن، اندازه دارن، یا لباس هایی که خیلی بزرگن دارن کار میکنن، نباید میز مکش قایقی بخرن. به دردتون نمیخوره، کیفیتتون رو میاره پایین. باید میز مکش مستطیلی بخرید. بچه‌ها اینی که میگم باید ها، این دیگه دل بخوایی نیستش، چون موقع اتو کردم تو کلاس 14 اینا گفتم به چه مشکلاتی براتون پیش میاد.
بعد همشون هیتر دارن، درجه دارن و سیم برق دارن و اینا رو هم دارن. و اما در مورد اتوهاتون بچه‌ها، اگه رو میز، چون اتو گالور فقط روی میز اتوی چوبی میتونی باش کار بکنی، روی این میز روش باهاش کار بکنی ابری که اینجا هست شبکه رد میندازه روی پارچت، پس بهتره که روی این کار بکنی. اگرم میخوای میز اتوی چوبی تو برداری درست بکنی بچه‌ها، فقط چیزا پتو سربازی، نرید از این ابرای مکش بخرید بندازید زیر اینا. اصلا اونی که اون خانومه گفت یا بقیه دارن میگن کلا بریزید دور، چون رد میندازه روی پارچتون، چون نوع بافت این ابری که واسه میز مکشه فرق داره با پتو پشمی و پتو نمدی، خیلی فرق میکنه. حالا برو خودت یه بار امتحان کن ببین چی میشه. اتو گالور رو فقط روی این میز باید کار کنید. پس میز اتوی چوبیتون هر جا که هست سیم برقش رو از سقف بیارید پایین. کابل خوبم انتخاب بکنید، سیم نکشید، کابل بکشید حتما. و حتما گلابی سرش رو صنعتی کار کنید، این گلابی معمولی ها کار نکنید بچه. اینا چیزای امنیتی ها، اینا چی میگم بهش، مراقب باشید یهو نسوزه، آتیش بگیره، جرقه بزنه، داستان درست کنه براتون. خب اینا رو حتما ابزارهای وسایل صنعتی استفاده بکنید و یه دونه کش ببندید. دوباره آموزش اینو تو اینستاگرام گذاشتم که این کشه برای چیه، که به سیم اتوتون وصل میشه و یه سری مشکلاتتون رو حل میکنه. همین خودش یه دنیا میارزه، یعنی انقدر این کار ما رو راه میندازه این یه ذره کشا. در مورد میز اتو، خود اتو بخارتون بچه‌ها، بهترین اتو قطع به یقین خب سیلتر ترک، اصلا کاری با این نداره. ولی خب رقیب‌های ایرانی و چینیش هم خوب داره کار میکنه. مثلا سیلور استار خوب داره کار میکنه، تقریبا 4 لیتریه و بدن فلزیه. حالا میارم الان نشونتون میدم. اونا هم اتوهای خوبی ان، زیاد حساسیت نشون ندید. ولی اگر شما برای مشتری داری لباس میدوزی یا تولید کننده هستی یا تولید مزونی داری میکنی و الا ماشاءالله، بهتون توصیه میکنم اتو سرامی دست نگیرید بچه‌ها. سرعت کارتون رو میاره پایین، 10 برابر پول اون اتو رو ضرر میدی در دراز مدت. ولی ابزاری که مناسب وسعت کارت باشه خیلی سریع پول خودش رو برمیگردونه بهت. نگاه سرمایه گذاری روی ابزاراتون داشته باشید وگرنه ضرر میکنید. این یکی از دلایل دیگه که پول در نمیارید. لطفاً انقدر پس کله مشتریتون پس کردنی نزنید بعد خدا رو. هرچی مشکل از خود خیاطی که جرئت نمیکنه ایراد خودش رو بپذیره میندازه گردن مشتری. متاسفانه این بده. خب ابزارهای دیگه هم که مثلا این یکی از ابزارهایی که خیلی به دردتون میخوره، ولی هر آستینی رو نباید روش اتو کرد بچه‌ها. فکر نکنید الان خریدید دیگه هر آستینی رو باید روش اتو بزنید. نه، بعضی از آستین ها که حالا چه آستینی باید باشه باید آموزش ببینی، خیلی توضیحش طولانیه، روی این اتو میشه. خیلی از آستین ها، حلقه آستین ها اصلا نباید روی ابزاری اتو بشن، مستقیما روی میز اتو میشن، یعنی به ابزار نیاز ندارن. این برای مثلا جایی مثل کاپ سینه خوبه، ولی باز نه هر کاپ سینه ای. بعضی از کاپ سینه ها باید بدون ابزار اتو بشن، یعنی روی میز. پس ور ندارید ابزاری که مثلا میگید این مال کاپ سینه است، هر چی کاپ سینه دیدی اینو بزنی زیرش اتو بزنی. نه، این مال آستینه پس دیگه هر چی آستین داشتم میذارم روی این اتو میکنم. نه، این اشتباهه. این ژانت حتی اگر واسه خودت و بچت و شوهرت داری لباس میدوزی، اینو میخوای، این دوتا رو میخوای، بالشتک، ژانت. اما اگر واسه مشتری داری لباس میدوزی، اینو میخوای، اینم میخوای، این دوتا رو هم میخوای، اینا رو هم میخوای. این طیاره ژانت، این هم که حالا بازم بهش میگن ژانت آستین. این هم کاپ سینه است که دست سازه. این شکلش با این فرق میکنه. این یه خود نوک‌تیزتره، این یه خود گردتره.
این برای یه سری کاپاس، این برای یه سری کاپاس، دوباره یه سری کاپا. گفتم به هیچ کدوم اینا نیاز نداره. بچه‌ها اینا ابزارهایی که شما همیشه باید کنار دستتون باشه. خب اینه پارچه اتو باید کنارت باشه. اینا همه آموزش داده شده. بچه‌ها محافظ کفی اتوکالور، اونایی که تازه کارن، برای اینکه زیاد ضرر ندن، چه داری خونگی کار میکنی چه مزون داری، تا قلق اتوکالور بیاد دستت یه چند تایی لباس میسوزونی که خیلی گرون تموم میشه برات. این یه مقدار کارتو راه میندازه. خب این قشنگ محافظ زیر کفه اتوکالورتی که میتونی از خود ما هم تهیه بکنی اگه دوست داشتی. بچه‌ها تو این قسمت اگه سوال دارید بپرسید، اگه نه که بیا حالا بیا. مصرف برق اتوسیلتر وقتی روشنش میکنیم تا المنتش کار بکنه و آب و جوش بیاره دور و بر فکر کنم 7.5 آمپر بود، ولی بعد از اینکه اتومات میکنه فکر کنم رو 2.5 میشینه. آقا درست میگم؟ ویدیو یوتیوبشو گذاشتیم دیگه. ما دستگاه زدیم، برقکار آوردیم، کارشناس برق آوردیم و دستگاه زدیم، مصرف برق اینا رو موقع شروع و پایانش همه رو در آوردیم. تو یوتیوب هست ویدیوشو، میتونید ببینید. آره اینا رو هم همینطور مصرفشو در آوردیم، اتوکالور هم همینطور مصرفشو در آوردیم و حتی توضیح دادیم که بچه‌ها اگه شما یه محیطی رو دارید که یه اتو دارید، یه اتو بخار دارید، یه اتوکالور دارید، یه چرخ دارید، یه سردوز دارید، چطوری باید سیمکشی برق بکنید که نزنه کنتورتون آتیش بگیره، نزنه چرختون بردش بسوزه. خیلی دقت کنید، مخصوصا اونایی که خیلی عشق کامپیوتری دارید. گفتم بهتون تو برنامه قبلی هم برد اینا به این راحتی ها پیدا نمیشه ها. حتما باید برقش مجزا باشه. مثلا پریزی که شما اتو رو زدی اینا نزن، یهو اون اتو اتومات میکنه، نوسان برق میکشه میزنه اینو میسوزونه. وقتی میگم محتواها رو دنبال بکنید به خاطر همینه. 1 ساعت وقت میذاری در روز محتوا رو نگاه میکنی، از اون ور یهو نمیزنی برده اینو بسوزونی، یه دفعه 1 ماه کارت بخوابه، یه 15 میلیون هم بیفته تو هزینه. پس اینا رو دقت بکن. بچه‌ها در مورد متر هم من بهتون توصیه میکنم مترهایی که کامل پلاستیکن استفاده نکنید زیاد. اگرم استفاده میکنید هر 6 ماه یه بار عوضش کنید. مترهای پلاستیکی بر اثر گرما و سرما یه مقدار اندازهشون تغییر میکنه، شکلشون هم تغییر میکنه. حالا بماند که بعضیا اصلا اشتباه با مترشون برخورد میکنن، متر رو اینجوری میپیچن. این متر دیگه به درد نمیخوره. 10 بار اینجوری بپیچی بندازیش اونور دیگه این به درد نمیخوره. بچه‌ها عادت نکنید مترتون اینجوری لول کنید. این اشتباهه. این فقط وقتی خریدی اینجوری بود. بعد اینکه خریدی دیگه نباید این اتفاق براش بیفته. میندازی دور گردنت آویزونش نشو، کش میاد. خب و متری که دست خودته فقط دست خودته، دست شاگردت نمیدی. اینا همه دلیل فنی داره که باعث میشه حتی تنخوراتون به هم بریزه، متدتون به مشکل بخوره. همین مورد خیلی کوچیک. ولی یه سری مترو هستن مثل این 1%، اینم پلاستیکه. اون یکی متر من کو؟ ولش کن. نه نمیخواد. شبیه همینه. 1% توش نخ داره که اصلا پیدا نمیشه تو بازار. توش الیاف داره. اون نخه باعث میشه که مقاومت متر زیاد بشه. مثلا من 2 سال با یه متر کار میکنم، شکلش از دست نمیره و اندازه‌ش هم تغییر نمیکنه. ولی الان دوباره فروشگاه خود ما چند مدل متر داره. متر مثلا معمولی داریم، این متر خیلی با کیفیته. مترهای 3 متری، 1.5 متری جمشو هست که کیفیتش خوبه به شرط اینکه زیاد بهش فشار نیارید. بچه‌ها اینا ابزارایی نیستن که بخوان تحت فشار باشن. خب یه متر دیگه هست من خیلی ازش خوشم اومد به خاطر یه چیز. هنرجوی کلاس 6 توجه کنن. خب مترها همشون سرشون فلز دارن. یکیشون تو فلزه.
سر متر حداقل 2 میلیمتر خطا داره. یعنی شما هر اندازه‌ای که داری تو الگو سازیت میزنی 2 میل همشون خطا دارن که آخرش فاجعه به بار میاد. هنرجوی من دیگه همه اینا رو کامل میدونن، به خاطر اینه که کمتر به پرو میخورن. ولی این متر یه چیز جالبی که داره، این قسمت سرش که اینجا متر رو نگه داشته، یکیش اینجاست، یکیش نچسبیده به این سر. یعنی کاملا این متر از صفر آزاده. خیلی خوبه دیگه. هنرجوی کلاس 6 ما میگفتیم 24 میخوای بزنی بگو 1.25 یا 10 سانتو بگو 1.11. یک اینور کم میکردیم یا 1 سانت اونور اضافه میکردیم، همش هم مشکل محاسباتی داشتید. اینو مشکلتون رو حل کرد دیگه، نمیخواد اون کارو بکنید، از خود صفر شروع کنید. خیلی چیز جالبیه، خوش دستم است. خواستید خانم رحیمی آورده فروشگاه هنریجات، میتونید تهیه بکنید. خب بچه‌ها اگه سوالی دارید بپرسید. قیچی چپ دست و راست دست هم که تو بازار هست ما هم داریم، اگه خواستید میتونید تهیه کنید. در مورد میز برش بگم، بچه‌ها نگاه کنید، مثلا یه میز دارم خود من عاشق وسایل پورتابلم، یعنی تکون بخوره، حرکت بکنه، منو محدود نکنه به یه قسمت. خب اینجا تمام وسایل من زیرشون چرخ داره، خیلی راحتم توشون. خب چرخاشون هم همه قفل دارن، میتونی ببندی. الان من مثلا اینو بستم چرخشو، یه میز خیلی هزینه‌ای هم نداره، میتونی ببری بدی برات درست بکنن. بچه‌ها طول عرض میز برش و اینا رو تو کلاس‌ها گفتم، تو محتوای اینستاگرامی گفتم، همه جا گفتم. خب برید دیگه نگاه بکنید. بستگی به مورد مصرفتون و قد خودتون طول و عرض و ارتفاع رو مشخص بکنید. اگر مثلا من تو خونه هستی، ببین میتونی این کارم بکنی. ببین من با این میز یه خونه خریدم، یادش بخیر. 6 سال این میز تو خونه من کار کرده. یعنی من صبح تا شب تو بازار کار میکردم با 3-4 تا تولید کننده، پنجشنبه شبا، جمعه ها، وسط هفته شبا پشت این میز تو خونه الگو در می آوردم برای تولید کننده هایی که حالا الگو میخواستن از من. باشون الگویی فقط کار میکردم، الگو رو میفرستادم، شاگرداشون برش میزدن. من نصف پول خونه رو از این در آوردم، نصفش هم وام گرفتم. یه خونه خریدم اون موقع، یادش بخیر. و این میز رو عموم درست کرد برای من. بهش گفتم عمو، این عمو دارم خیلی نابغه است، خیلی خوبه. بعد عمو علیرضا اصلا یه آدمیه که هر کاری بهش بگی میتونه انجام بده، در حد تخصصی. بهش گفتم عمو یه میز میخوام محکم باشه و قشنگم باشه، واسه خونه زیاد زشت نشه یه موقع مهمون میاد خونه. بعد رفت اینو واسم درست کرد آورد و دستش هم چقدر خوب بود برام، برکت داشت. بچه‌ها زیر این میز، خب این الان دوبله، شما به کابینت ساز بگی اینا رو بهتون توضیح میده. یه ورق MDF، یه ورق به اندازه 8 سانت دور تا دور این خورده، این زیره شده دوبله. بگی کابینت ساز دوبلت میگه چیه. خب ببینم میتونم چپش کنم. زورت میرسه؟ شما هم کمکش. سنگینه؟ باریکلا. اینو خیلی آخه پرسیده بودن که آقا اینو به ما نشون بده. خوبه، اوکی. میبینی اینجاش دوبله، یه نواری یه کناف فلزی خورده، یه دونه اینجوری زانویی خورده، اینا همه پیچیه. خیلی هم شیکه. اگر هم نخواستی میتونی بازش کنی بذاریش کنار، پایه‌اش هم در بیاری. زیاد هم هزینه‌ای نداره، خیلی ارزون تر از فکر کنم این نیست تا شوا براتون در میاد. این شکلیه. حالا نمیدونم شهرستان اگه هستید، اینم که توش این شکلیه، جای پیچ میخوره. آیا این لوله ها رو پیدا میتونید بکنید یا نه؟
بعد یه صفحه خورده 2 تا خالجوش زده و جای پیچه و خب اینا کارهاییه که میتونید انجام بدید. حالا تو برنامه قبلی هم گفتم چطوری میتونید بدون هیچ کدوم از این داستانا همون میز اتوی چوبیتون رو تبدیل بکنید به میز برش. خب اگه سوالی دارم بپرسم. مانکن خودتون نمیتونید درست کنید. مانکن درست کردنش قالب میخواد، تزریق داره، اینجوری نیستش که. من اینکه شما بری مانکن روزنامه‌ای بخری بعد انقدر روش فوم و نمیدونم لایکو و اپول و نمد و اینجور چیزا بچسبونی تا شکل یه مانکن رو ازش در بیاری. خب بعد میبینی 500,000 تومان پول تجهیزات لوازم دادی که بتونی مانکن درست کنی. خب چه کاریه؟ یه مانکن بخر خودت راحت کن دیگه. این که چه سایزی بخری، ببین بهترین سایز 38-40، ولی بستگی به سایز اکثریت مشتریاتون داره این که شما چه سایز مانکن بخری. و برای خیاطی، نه برای فیگورا، نه برای ویترین، هرچند برای ویترین هم استفاده میشه، ولی تخصصی این مانکن برای خیاطیه، برای اینکه روش کار فنی انجام بدید. مانکنایی هم که تو بازار میبینید همشون یکی هن. آقا الکی سر خودتون رو درد نیارید. آی فلانی مالکنش فلانه، نه این یکی فلانه، نه اینا همه بازارگرمیه. تو بازار تهران کلا 3-4 نفر دارن مالکن تولید میکنن، همه هم میرن اونا میخرن. هر کی هم برند خودشو داره میفروشه. این کلیتش. من خود بازار خراب بکنم. خب حالا یکی قالبش یه خود خوش فرم تره، یه خود اندازه هاش تغییر میکنه، بعد میگه مانکن من استاندارد تره. اصلا ما چیزی به اسم مانکن استاندارد نداریم. الکی خودتو اذیت نکن. چیزی اصلا برید بچه‌ها، برید حتما سریال کتاب من اشتباه من داخل این اینستاگرام، سریال الگوی آماده داخل پیج این اینستاگرام و خیلی از لایو هایی که گذاشتم ببینید. در مورد خیلی از مباحثی که استاندارد بهشون میچسبه صحبت کردم. جدول استاندارد، سایزبندی استاندارد، مانکن استاندارد، نمیدونم چی استاندارد، اصلا نداریم. این تعریف نشده. ما نمیتونیم در مورد یک سری از موارد استاندارد تعریف بکنیم. خب شما بگی الان دور سینه این با دور کمر این با دور باسنه این استاندارد است، نیست. ممکنه یه مانکن دیگه باشه از این استانداردش بالاتر باشه، دوباره یکی دیگه میاد اونو زیر سوال میبره و استانداردش دوباره بالاتره. کلیتش همینه. یکیش یه ذره خوش فرم‌تره، یکیش نیست. حالا ما اومدیم تو کلاس 8 یه آموزشی رو دادیم که شما با یه مانکن 3 سایز مانکن داشته باشی، اونم در هر شکلی که دوست داری. استانداردش رو دیگه خودت تعیین میکنی و در از مثلا 2-3 دقیقه بعد از اینکه اون فرایند رو انجام دادی میتونی سایز مانکن تو کوچیک و بزرگ کنی. یعنی با 3 تا مانکن میتونی 9 سایز مختلف به هر استانداردی که خودت دوست داری مانکن به دست بیاری. اینم از این. بهترین پایه هم پایه فلز 3 پایه است. یه پایه دیگه هم داریم تشتیه، شبیه در قابلمه است. تایبی کلاسی گفتم بشقابی بهش میگن. اونم پایه‌ای خوبیه، محکمه، یعنی مناسبه که پا بذاری روش، رو مانکن کار بکنی. مناسبه برای کار کردن. پایه‌های فانتزی چوبی اصلا به دردتون نمیخوره. اینم از این دیگه. بچه‌ها لایک، کامنت، سابسکرایب دیگه، هرچی کرمتونه دیگه. زنگوله هم هرچی کرمته دیگه. نزدی هم کوفتت بشه. مفت و مجانی اینقدر داری برمی داری میبری. آقا اینو جدی میگم، اینو سانسور نکن. خدا وکیلی این همه داری زحمت میکشین. یه لایک میخواد بکنه.